مشق امروز مدرسه‌مون این سطل خیلی خوشگله که شما میتونید این رو به عنوان جا گلدونی استفاده کنید یا سطل زباله یا هر جور دیگه که دلتون میخواد. چون این بافت رو که یاد بگیرید میتونید این سبد رو کوتاه‌تر ببافید و به عنوان سبد نون یا سبدهای دیگه ازش استفاده کنید. 2 مدل بافت بهتون یاد دادم. بافت کفی با بافت دیواره متفاوت هست، پس حتما با دقت تا آخر ویدیو رو نگاه کن، چون لبه کار رو یه تکنیک خیلی جدید بهتون آموزش دادم که چطور لبه کار رو به این تمیزی و صافی در بیارید. خیلی خیلی نکات خوبی گفتم. اندازه نوارها همه در طول ویدیو گفته شده، پس با دقت ویدیو رو نگاه کن. اطلاعات تکمیلی مثل وزن سبد و اندازه نوارهاتون از لحاظ وزنی رو توی دیسکریپشن نوشتم، پس حتما دیسکریپشن رو هم بخون. در ضمن اگر این آموزش ها رو دوست داری و برات مفید هست، حتما این آموزش ها رو به دوستانت هم معرفی بکن تا عضو کانال یوتیوب مدرسمون بشن. و اینکه بچه‌ها با کالیت رنگ های متفاوت میتونید این بافت رو انجام بدید. این دیواره رو برای کیف هاتون هم میتونید استفاده کنید. خلاصه یه بافت بسیار کاربردیه که بهتون آموزش دادم. امیدوارم که بافتای خوشگل بزنید، کیف کنید. من هم از بافتای شما قطعا لذت خواهم برد. بریم که آموزش رو با هم شروع کنیم. از اینکه بریم بافت رو شروع بکنیم، در رابطه با رنگ هایی که میتونید انتخاب بکنید برای بافت این سطر توضیح بدم. این رنگ ها رو فعلا توی سایت موجود داریم که به زودی رنگ های بسیار متنوع تری توی سایت موجود خواهد شد و شما میتونید با ترکیب 2 رنگ که به صورت انتخابی هست برای خودتون از سایتمون این رنگ ها رو تهیه کنید. رنگ ها توی حلقه های تقریبا نیم کیلویی هستش که میتونید 2 رنگش رو تهیه کنید و این بافت زیبا رو بزنید. حالا میخواد این رنگ مثلا آبی تیفانی شیری باشه، توسی شیری، سفید شیری، نسکافه‌ای شیری یا نسکافه‌ای مشکی، مشکی توسی، هر رنگی که دلتون بخواد رو میتونید با هم ست بکنید که توی بسته هاتون این کالیته ها هم تقدیمتون میشه که به راحتی بتونید رنگ ها کنار هم بذارید و طبق سلیقه خودتون و یا مشتریتون کارها رو باف بزنید. چون خیلی سوال در رابطه با متریال میپرسید، من مجبورم توی هر ویدیو در رابطه با این نوارها توضیحات خدمتتون رو عرض کنم. جدا از این متریال، درفش و صفحه اسپینر هم که توی ویدیوها میبینید به راحتی میتونید تهیه بکنید. خلاصه که این رنگ ها ترکیبش به خودتون بستگی داره، ولی برای این باف بهتره که از 2 رنگ استفاده کنید که پترن کامل نمایان بشه. امیدوارم که آموزش رو دوست داشته باشیم. بریم که بافت رو با هم شروع کنیم. برای بیس کار 4 تا نوار 15 ردیفه 60 سانتی برمیداریم که وسط همش رو با مداد خط کشیدم، یعنی 30 سانت این طرف 30 سانت این طرف هستش. خب برای اینکه بافتمون رو شروع بکنیم 2 تا از این نوارها رو به صورت عمودی از جایی که ببینید از جایی که خط کشیدیم اینجوری میذاریم، خب به این صورت، و یه دونه از این نوارها رو میایم از روی اولی عبور میدیم و زیر دومی میذاریم و بالای خط قرارش میدیم و این قسمت وسط بین این 2 تا قرار میگیره. پس ببینید ما 2 تا نوار داریم، وسطش اینجا مشخص شده و این نوار رو میایم از این قسمت خطش اینجا میذاریم به خاطر اینکه قشنگ اندازه بشه. خب روی نوار اول و زیر نوار دوم قرارش میدیم به این صورت. خب این شکلی به این صورت باید قرار بگیره. خب این خط اینجاست برای این نوار، این خط هم برای این نوارها اینجاست. حالا این نوار رو باید قشنگ بچسبونیم، یعنی چسب زیر این نوار باید بزنیم و این قسمت رو خب چسبش میزنیم و این نوار رو اینجا قرار میدیم. خب به این صورت. حالا این رو صاف قرار میدیم، این رو هم باید اینجا زیر این چسب بزنیم، اینجا رو هم باید چسب بزنیم. خب به این صورت چسب که زدیم این رو هم اینجا میذاریم به این ترتیب و چسب اضافه رو پاک کنیم به این صورت. عملا ببینید این نوارها اینجوری قرار میگیره. حالا نوار 4م رو باید به صورت افقی و برعکس این نوار بذارید، یعنی باید زیر نوار اول و روی نوار دوم قرار بگیره و این خط وسطش دقیقاً
بین این دوتا نوار قرار بگیره. ببینید اینو میاریم و اینطوری قرارش میدیم تا جایی که بتونید اینها رو مرتب و چفت هم قرار بدین اینطوری. خب به این ترتیب. حالا این نوار رو از زیر باید بچسبونید. خب و این نوار رو باید اینجا بچسبونید، یعنی زیرش رو چسب بزنید به این صورت. این رو میچسبونید. خب به این حالت چسب اضافه رو هم پاک میکنید به این ترتیب. عملا اینها توی هم تنیده شدن. یه جسم سنگین روش میذاریم که یک کم چسبش بگیره و 2 تا نوار 60 سانتی 10 ردیفه برمیدارید. خب و وسط هاش رو مشخص میکنید. پس 2 تا نوار 60 سانتی 10 ردیفه. اینها 15 ردیفه بود، اینها 10 ردیفه است. خب اینها رو باید به صورت ضربدری این وسط بچسبونید از روی خطش. من که خطش دیده نشه و نیاز نباشه بعدم پاکش کنم، از این طرف این رو اینطوری میذارم و این نوار رو از خط وسطش میام و به این صورت این رو ضربدری میذارم. پس اینها رو باید درست بچسبونید به این صورت. خب اینو اینجا میچسبونم. نیازی نیست بچه ها چسب خیلی زیاد بزنید. من چسبم خوش شده قوطیش، برای همین پاره شد. خب این رو هم میچسبونم اینجا به این صورت و اضافه چسب ها رو پاک میکنم و یه سنگ میذارم که محکم بشه. خب اینها رو که سر جای خودش فیکس کردید، حالا وقت این هستش که این نوارهایی که داریم 15 ردیفه ها، اینها رو به هر کدومش رو به 3 قسمت 5 ردیفه و نوارهای 10 ردیفه رو به 2 قسمت 5 ردیفه برش بزنیم. پس این نوارها رو که اینجا بعد از اینکه چسبوندیم، حالا این نوارها رو برش میزنیم که بافتمون بتونیم بافت گرد و قشنگی در نهایت داشته باشیم، چون ما نمیخوایم نوارهامون انقدر پهن باشه. خب حالا کاری که میکنم این هستش که میام و این نوارها رو ببینید 5 ردیفش رو میشمرم، 2 4 5 و حدود 2 سانتش رو اینجوری برش میدم. خب دوباره 2 4 و 5 ردیف میشمرم و 2 سانتش رو برش میدم. حالا تلقی که دارم رو ببینید، تلقی که دارم رو صاف. بچه ها ببینید این تلق رو باید صاف بذارید و آروم یه ذره این رو که برش بدید قشنگ راحت میره تا انتها و این رو به این صورت تا انتها بازش کنید. ببینید خیلی تمیز. اگر تلقتون کج و کله شد دیگه این قسمتش رو استفاده نکنید. البته نیاز به برش نیست، من برای شما برش زدم که ببینید تلق باید قسمت صاف باشه. اگر دندونه باشه یا این شکلی باشه احتمال اینکه نوارتون ریش بشه هستش. پس خیلی مهمه که شما چطور از تلقتون استفاده کنید. ببینید خیلی قشنگ این رو تا انتها باز میکنید. پس نوارهایی که 15 ردیفه بود رو قشنگ باز میکنید 3 تا 5 ردیفه و نوارهایی که 10 ردیفه است تا اینجا بچه ها ببینید تا اینجا باید بازش کنید، بیشتر از این نرید. خب من این رو به 2 قسمت 5 تایی تقسیم میکنم، میشمرم 3 4 5. این رو وسط خیلی دقیق بچه ها این رو برش بزنید. 2-3 سانت که برش زدید حالا میتونید تلق رو بندازید و ببینید حالا من دستم
به این صورت قشنگ نوار رو اینجوری به 2 قسمت 5 ردیفه تقسیم کنید. خب من تمام این نوارها رو باید این کار رو براش انجام بدم. الان این 15 ردیفه ها به 3 تا دسته 5 تایی و 10 ردیفه به 2 تا دسته 5 تایی تقسیم بندی میشه. ببینید بچه ها، من همه نوارها رو اینجوری از هم جدا کردم. توی این قسمت ها 6 تا 6 تا نوار داریم، اینجا هم 2 تا 2 تا 2 تا 2 تا. خب به خاطر اینکه پترنی که داریم بافت میزنیم یه مدل خاص هست، یه دونه از این نوارها رو، فقط یه دونه شو بچه ها اینجا این زیر من کات میکنم، یعنی این یه دونه رو ما نیازی نداریم. خب و عملا یکی از این قسمت ها 5 تایی میشه. خب حالا یه نوار رنگ دیگه بر میدارید، رنگ ها هم که به خودتون بستگی داره، همونطوری که کالیتر رو بهتون نشون دادم شما میتونید رنگ ها رو انتخاب بکنید و با 2 رنگ متمایز بافتتون رو بزنید که خوشگل بشه. خب من یه نوار 3 ردیفه بر میدارم، حدود 7 متر بر میدارم، ولی اگر کم اومد میتونم، یا اضافه اومد که هیچی، ولی اگر کم اومد میتونم وسط بافتم اضافه کنم نوار. پس حتما نباید مثل نوارهای بیسمون مشخص شده باشه، چون ما به نوارهای بیس نواری اضافه نمیتونیم بکنیم، ولی توی بافتمون به راحتی هر جا که کم اومد میتونیم نوار اضافه بکنیم. خب من شروع میکنم بافتم رو انجام دادم. بافت رو به چه صورت انجام میدم؟ 2 تا زیر 2 تا رو بافت میزنم، یک کوچولو چسب میزنم، قوطی چسب منم سرش شکست به خاطر اینکه چسبم خوش شده بود. خب میام از همینجا شروع میکنم، اینجایی که کات کرده بودم. خب این نوار رو اینجا زیر این 2 تا قرار میدم و گیره میزنم و شروع میکنم بافت زیر و رو انجام میدم. به چه صورت؟ 2 تا زیر 2 تا رو. و چون تعداد پایه هامون الان فرد شده، یه پترن خوشگل رو ایجاد میکنه. ببینید 2 تا زیر 2 تا رو میاد زیر این 2 تا و روی این 2 تا قرار میگیره. بافتمون رو باید حالت گرد ببافیم. خب زیر این 2 تا، خب باید صاف باشه، پیچ نخوره به هیچ عنوان. خب و روی این 2 تا، زیر این 2 تا و روی این 2 تا، زیر به این صورت و رو، زیر این 2 تا، روی این 2 تا، زیر. ببینید این قسمت گوشه ها تمایل به پیچ خوردن داره، چون رج اول هست یکم کنترلش شاید سخت باشه، بعد دیگه اینها که قشنگ وصل بشه راحت تر میتونید بافتو بزنید، ولی پیچ هاشو حتما باز کنید، به هیچ عنوان پیچ نداشته باشه. خب زیر رو، زیر. ببینید اومدیم برسیم به اول رج. من الان اینجا 2 تا ندارم که رو ببافم، چی کار میکنم؟ این گیره رو بر میدارم زیر این 2 تا و این نوار رو با این نوار 2 تا در نظر میگیرم. خب روی این 2 تا، بعد ببینید این 2 تا الان زیر این 2 تا، روی این 2 تا میاد. حالا باید بره زیر این یکی و این یکی. خب پس جا به جا میشه هر رجمون یه ذره بافتمون. خب زیر این 2 تا قرار میگیره و برای اینکه این بافت رو راحت تر بتونیم بچرخونیم، اینجا صفحه اسپینر خیلی به دردتون میخوره. خب کار رو میذارم رو صفحه اسپینر و شروع میکنم به بافت. این صفحه اسپینر رو از تو سایتمون هم میتونید تهیه کنید اگر دوست داشته باشید. خب ببینید پس اینجا شد رو، زیر این 2 تا و همین توالی زیر و رو ما اجرا میکنیم. این بافت رو باید دور تا دور انجام بدیم. من یه مقدار بافت میزنم که شما ببینید به چه صورت میشه. فقط دقت کنید که کم کم این بافتتون به صورت دایره در بیاد. یه نکته و نکته دیگه این هست که حتما رج ها به هم بچسبه. خب ببینید الان زیر این 2 تا، روی این 2 تا، فقط حواستون به 2 تا 2 تا ها باشه، چون که ببینید الان رج قبل اینجا روی این 2 تا بود دیگه، درسته؟ حالا میره روی این 2 تا قرار میگیره و باعث میشه که بافتمون
یکم پترن متفاوتی بگیره. این بافت کفیش یه شکل بافته میشه و دیوارش بافتش پترنش متفاوته و هم کفی و هم دیواره بافت زیبایی رو در نهایت به شما میده. از رج 2 به بعد سعی کنید که این قسمت ها رو فرم دایره بدید که دیگه خیلی مربعی نشه. خب الان زیر این دوتا، روی این دوتا فقط باید تمرکز کنید که اشتباه نبافید. زیر این دوتا، بعد ببینید روی این دوتا یکی از این میاد زیر این دوتا قرار میگیره و همینطور بافتمون رو باید به اندازه حدود 15 سانت بافت بزنیم. ببینید اینجوری میشه. الان زیر این دوتا قرار گرفت، روی این دوتا قرار میگیره، زیر این دوتا، خب روی این دوتا، زیر، رو، زیر، ببینید رو، زیر. بافتش خیلی آسونه و ببینید داره پلکانی تغییر میکنه بافتمون، چون رنگ بافتمون هم یعنی با یه رنگ دیگه داریم بافت میزنیم، کارمون خیلی جلوه قشنگی پیدا میکنه. پس زیر، رو، زیر، رو، زیر، ببینید رو، و به همین ترتیب ما این بافت رو رج به رج باید انجام بدیم. فقط رج ها به هم بچسبه که کارمون محکم و منظم بشه. به این صورت من یه چند رج بافت رو میزنم. ببینید فقط نوارتون پیچ نخوره. این نوارها کم کم که بافت میزنید به هم نزدیکتر میشه و دوتا قشنگ از هم جدا میشه. یه مقدار که پیش بریم به این صورت میشه. به این صورت فکر کنم دیگه الان خوب متوجه شدید. ببینید بافتمون داره دوتا زیر دوتا رو ادامه پیدا میکنه و ابتدای رجمون کجا بود؟ اینجایی که کات کرده بودیم، اینجا ابتدای رج هست. پس میتونید اینو علامت بزنین که گم نکنید که کجا کار رو متوقف بکنید و بعد بافت دیواره رو شروع کنید. دقت کنید بچه ها که این کار نباید جمع بشه، باید ببینید صاف باشه. خب پس اگر از صف اسپینر استفاده کنید قشنگ میتونید کنترل رو داشته باشید، چون که این راحت میچرخه و شما فقط باید این رو صاف نگه دارید. دیگه نیازی نیست که دائم کارتون رو خودتون بچرخونید و استکاک ایجاد کنید که نوارهاتون هم ساییده بشه. خب من این باف رو چند دور دوتا زیر دوتا رو انجام میدم و هر رج جا به جا میشه این نوارها، چون که تعداد نوارها فرد هست و زوج نیست. خب بچه ها ببینیم باف رو باید تا ابتدای رج ادامه بدم. من الان این قسمت قطر حدوداً 15.5-16 سانت شده و میخوام که کار رو همینجا متوقف کنم. ببینید زیر رو، دوتا زیر دوتا رو و دوتا زیر. خب به این صورت و من میخوام این قسمت، خب این قسمت اینو کات کنم اینجا به این صورت. خب و این رو
ببینید شلوول نباید باشه. خب و این رو این زیر میچسبونم. ببینید این زیر. کارم رو برمیگردونم بچه ها. میخوام این قسمت داخل سبدم باشه. خب رج آخر رو خوب بکشید به خاطر اینکه شلوول نباشه. ببینید قشنگ میکشم و اینجا میچسبونمش، چون میخوام اینجا، ببینید اینجا که برش داده بودم و اینجا زیر بس کرده بودم، میخوام اینجا داخل سبدم باشه. سبدم چون قد داره این تو دیده نمیشه، برای همین میام و این رو اینجا من چه خرابکاری کردم با خراب کردن این قوطیم. حالا باید یکم به سختی چسب بزنم تا برم یه قوطی دیگه بخرم و مشکل حل بشه. خب من این رو اینجا میچسبونم، فقط این که باید حتما صاف باشه. خب ببینید میچسبونم و گیره میزنم. اینو اینجا میذارم و گیره میزنم. خب بعد از اینکه این قشنگ خوش شد میتونیم بافت دیواره رو شروع کنیم، ولی قبل از اون ببینید بچه ها این اصلا نباید گودی داشته باشه. خب باید صاف باشه. حالا این نوارها رو دونه دونه، ببینید دونه دونه میام و توی دیواره از این قسمت میام و توی دیواره میارمش، همشون توی یه سطح باشن. خب این چون بافتمون یه طوریه که بعضی از این نوارها جلوش پر هست، یعنی این نوار رو داره و بعضیاش خالیه. اینایی که مثلا ببینید الان اینو پره، خب اینا رو میارم صاف بالا، این ببینید خالیه، باید ناخونمو بذارم و از اینجا، یعنی این دایره قشنگ بشه که در نهایت کارم تمیز در بیاد. خب تمام اینها رو از سر جای خودش باید خم بکنید و ببینید اینها کم کم هی باز شده و ما توی دیواره اینها رو دیگه صاف و با فاصله های دقیق کنار هم قرار میدیم، چون این نوارها توی دیواره خیلی به چشم میاد. و ببینید بچه ها چه پترن خوشگلی ایجاد شده، خیلی قشنگه پترنش. این برای کف این شکلی بافت میخوره. بافت دیواره متفاوت هست، یعنی شما توی این آموزش 2 مدل بافت رو یاد میگیرید و میتونید توی سبدهای دیگه هم این مدل بافت رو پیاده بکنید یا برای کیف هاتون. من سعی میکنم که آموزش ها رو ترکیبی در اختیارتون بذارم که بتونید با یه دونه آموزش چند تا بافت بزنید، چون اصول آموزشیم اینطوری هستش و میتونید با تغییر رنگ ها، بازی با رنگ هایی که موجود داریم به راحتی این بافت رو انجام بدیم. بچه ها ازتون خواهش میکنم که اگر تبلیغی بین ویدیوها پخش میشه که الان فکر کنم خیلی تعدادش کم هست، حتما تا آخر نگاه کنید، این کانال رو به دوستانتون معرفی کنید و خواهش میکنم این ویدیوها رو بچه ها فقط توی یوتیوب نگاه کنید، رو فلش برای خودتون نریزید، کپی نکنید. ممنونتون میشم که این مسائل رو رعایت میکنید. خب حالا من این 2 تا نوار هم که اینجا بود رو به این صورت خم میکنم. خب الان باید بریم بافت دیواره رو انجام بدیم. بچه دیواره خیلی مهم هست که بافت استوانه‌ای بشه، برای همین همونطوری که قبلا توی آموزش های قبل بهتون گفتم، صفحه اسپینر رو بذارم کنار، شما میتونید به راحتی این نوارها رو صاف کنید که توی بافت بهتون کمک میکنه که راحت‌تر، ببینید صافتر و دقیق‌تر و راحت‌تر این بافت ها رو انجام بدید بدون اینکه زاویه دهی هاتون تغییر بکنه. خب من اینها رو کامل اینجوری دونه دونه صاف میکنم که کارم راحت تر بشه. بعد میریم بافت دیواره رو شروع میکنیم به این ترتیب. خب دوستان عزیزم، برای اینکه بافت دیواره رو انجام بدیم من نوار 4 ردیفه برداشتم حدود 10 متر و برای بافت دیواره اگر کم آوردم اضافه میکنم. خب بافت دیواره به این صورت هست که 2 تا زیر 3 تا رو، 2 تا زیر 3 تا رو، اینجوری باید بافت بزنید. پس بافت دیواره به این صورت هست که 2 تا زیر، ببینید من این رو میام اینجا میچسبونم، خب اینجا به این صورت و تا جایی که میتونم
پایینش ببینید اینجا میچسبونم و گیره میزنم. خب به این ترتیب. خب حالا الان ببینید 2 تا زیر و بعد 3 تا رو، 1 2 3، 3 تا رو. خب میام زیر این 2 تا. خب ببینید من به خاطر اینکه به شما نشون بدم سبدم رو اینجوری کردم، شما سبدتون رو اینجوری صاف بذارید و بافت 2 تا زیر 2 تا رو انجام بدید و گیره بزنید. اینجوری خیلی کارتون تمیزتر میشه و کفیش گرد نمیشه. خب ببینید 2 تا زیر، 1 2 3 تا رو، 2 تا زیر و سعی کنید که از رج دوم به بعد این نوارها رو با فاصله های خیلی دقیق کنار هم قرار بدید. خب من چند تا گیره بیارم دم دستم. خب ببینید 2 تا زیر، 3 تا رو، 2 تا زیر، 3 تا رو و چند رج که باف زدید بذارید رو صفحه اسپینر و از رو به رو راحت باف بزنید. ببینید 2 تا زیر، 3 تا رو، بعد میاد زیر این 2 تا. این باید دور تا دور انجام بشه به همین ترتیب. پس قسمت کف بچه ها 2 تا زیر 2 تا رو بود، قسمت دیواره 2 تا زیر 3 تا رو هست که پترنش متفاوت میشه. پس این هم به این صورت بافتش. و این نکته رو بگم که چون تعداد نوارهای بیسمون فرد بود ما تونستیم این بافت رو به این شکل پیاده بکنیم. اگر تعداد نوارها زوج باشه شکل نهایی این شکلی نخواهد شد. پس این رو حتما در نظر بگیرید. ببینید 2 تا زیر، 3 تا رو، زیر این 2 تا. خب بعد روی این 3 تا. بعد کم کم اینها رو مرتب هم باید بکنید و فاصله هاش رو دقیق انجام بدید. خب روی این 3 تا، زیر این 2 تا و همینطور تا انتها باید این باف رو بچه ها تکرار کنید. خب و همونطور که گفتم اینجوری باف نزنید مثل من، قشنگ بذارید اینجوری. من به خاطر اینکه شما ببینید دارم اینطوری باف میزنم. خب 3 تا رو. خب ببینید 3 تا رو میره 2 تا زیر و هر رج جا به جا میشه. ببینید این ابتدای رجمون هست میاد زیر این 2 تا. خب اینجا قرار میگیره. من مجدد این گیره رو وصل میکنم و همینطور الان زیر این 2 تا قرار گرفت، میاد روی این 3 تا قرار میگیره، میره زیر این 2 تا و دور تا دور این باف رو به این شکل انجام میدید. 3 تا رو، 2 تا زیر. خب روی این 3 تا و زیر این 2 تا به این ترتیب. ببینید به این شکل. من یکم باهاتون میبافم که دیگه مطمئن بشم هیچ سوالی ندارید. الان ببینید روی این 3 تا، زیر این 2 تا میاد 1 2 3 روی این 3 تا و زیر این 2 تا. چند رج که باف بزنید تازه پترن کار مشخص میشه. خب الان 1 2 3 زیر این 2 تا و بعد روی این 3 تا. ببینید روی 1 2 3 زیر این 2 تا. این بافت هم از اون بافتایی که تمرکز میخواد، حواستون رو باید جمع بکنید و حسابی لذت ببرید از بافتش. خب الان زیر این 2 تا، روی این 3 تا. خب زیر این 2 تا. ببینید شما هم باید حواستون به زاویه دهی باشه، هم باید حواستون به این زیر و روها باشه. پس حتما خیلی خوب دقت کنید. خب زیر این 2 تا، روی این 3 تا، زیر این 2 تا. ببینید اینجوری. من باید یک کم باف بزنم تا شما اصلا پترنش رو ببینید چه شکلی میشه. خب روی این 3 تا 1 2 3 1 2 3 و زیر این 2 تا. ببینید اینجوری و سعی کنید زاویه 90 درجه باشه. تا چند رج که باف بزنید بعد تمام این نوارها محکم میشه. الان بعضی از نوارها ببینید فقط به یه دونه نوار وصله. خب الان هر جا هم که دیدین صحبت من دارم میکنم یا حواستون پرت شد مجدد تستش بزنید. ببینید اومده روی این 3 تا
زیر این دوتا، بعد میاد روی این سه تا و زیر این دوتا و همینطور این باف رو شما باید ادامه بدید. 3 تا رو و 2 تا زیر. ببینید تازه داره یه ذره شکل میگیره. 3 تا رو و 2 تا زیر. سه تا رو و 2 تا زیر به این ترتیب. 3 تا رو و زیر این دوتا. ببینید همونطوری که گفتم اینجوری باشه خیلی راحت تر میتونید باف بزنید. 3 تا رو و 2 تا زیر. 3 تا رو 2 تا زیر. سه تا رو و 2 تا زیر. همینو ادامه بدید دوستان نازنینم. من این باف رو میزنم چون که الان واقعا احساس میکنم که اونجوری که دلم میخواد صاف و مرتب نیست. باید اینجوری بذارید روی صفحه اسپینر و خیلی قشنگ 3 تا رو و 2 تا زیر. برای اینکه صفحه اسپینرتون، چون نوارهای ساکورا سبک هست، برای اینکه صفحه اسپینرتون بچرخه میتونید یه جسم سنگین توش بذارید که راحت‌تر بچرخه و شما دیگه مشکلی نداشته باشید. الان ببینید اینجا 3 تا رو 2 تا زیر، بعد میاد 3 تا رو و 2 تا زیر و به همین ترتیب این باف رو ادامه بدید. من این باف رو ادامه میدم تا این قسمت ها برسم. همینطور فقط تمرکز کنید، هیچ کار سختی نیست. ببینید اینجوری میشه، ببینید پلکانیه و این باعث میشه که این بافت هاتون خیلی قشنگ دیده بشه. برای همینه که میگم حتما این نوارها فاصله هاش اندازه هم باشه و چند رج که باف زدین اینها رو سعی کنید که یه ذره‌ای جابجا کنید که خیلی فاصله هاش کوچیک و بزرگ نباشه. من این باف رو همینطور ادامه میدم تا برسم به قسمت های بالا. خب دوستان نازنینم، من باف رو تا اینجا انجام دادم و در نهایت نتیجه کار این پترن بسیار زیبا شد که روی این سبد افتاد. این سبد رو شما میتونید به عنوان سطل زباله برای توی اتاق کار یا اتاق بچه ها هم استفاده کنید. خیلی خوشگله، یا حتی برای جا گلدونی بی نظیر هستش. خب ببینید من کار رو اینجا تموم میکنم، همون جایی که ابتدا شروع کرده بودم و این نوار رو وصل کرده بودم. الان توی این مرحله 2 تا زیر بافت زدم که این نوار رو این زیر میذارم، خب و چسبش میزنم. ببینید زیر این الان اینجا 3 تا رو و 2 تا زیر این میذارم و اینجا چسب میزنم بهش. این صورت یه ذره چسب اینجا میخوره و توی این قسمت فیکس میشه و اینجا هم گیره بهش وصل میکنم. خب برای قسمت آخر ببینید بچه ها، ما میتونیم این رو خب مدل های مختلف کور بکنیم. من روش کور کردنی که برای این قسمت میخوام در نظر بگیرم این هستش که این نوارها رو حدوداً ببینید این نوارها رو میخوام همینجا نگه دارم یه مقدارش رو و بقیهش رو کات کنم و یک نوار این رنگه. حالا شما میخواین رنگ بافتتون باشه یا رنگ بیستون باشه، دور تا دورش وصل بکنید. میتونید، من الان میخوام نوار نسکافه وصل بکنم. خب ببینید باید دور تا دور طوری باید این نصب بشه که به هیچ عنوان پلکانی نباشه، یعنی اینجوری دور تا دور بیاد نصب بشه. حالا این نوار پهناش هم به خودتون بستگی داره. من 12 ردیفه در نظر گرفتم. خب حالا بعد از اینکه این بافت رو انجام دادید، گیره ها رو پایین بزنید که قشنگ این نوارها توی قسمت پایین فیکس بشه و شما بتونید تنظیم بکنید.
اندازه نوارهایی که باید برش بزنید. پس حدود، ببینید الان این نواری که من در نظر گرفتم، اینا رو توضیح میدم که شما بتونید خودتون با سلیقه خودتون تغییراتی رو روش اعمال کنید. خب این نوار الان از اینجا بگیرم دقیق تر بشه، 1 سانت و 4 میل هستش. خب تقریبا 1.5 سانت هست. خب حالا شما باید این نوارها رو 1 سانت 1 سانت برش بزنید، یعنی فقط 1 سانت، که وقتی اینو میذاریم نوک این نوارهایی که توی بیس قرار داشته بیرون زدگی نداشته باشه. پس من 1 سانت این نوارها رو دور تا دور کات میکنم به اندازه 1 سانت. میتونید حتی اینجوری بیاین و با مداد خب دونه دونه اینها رو علامت بزنید و بعد کاتشون بکنید. اینجوری خیلی کارتون تمیزتر میشه. من 1 سانت 1 سانت اینها رو علامت میزنم، ببینید اینجوری. خب 1 سانت، همه در 1 سانت، و بعد شروع میکنم به کات کردن اینها. دونه دونه این نوارها رو کات میکنم به این صورت. ببینید این نوارها اینجوری کات میشه و وقتی که میخوام این نوار رو لبه کار وصل بکنم به این صورت در میاد. ببینید به این صورت. حالا دور تا دور من این کار رو انجام میدم. خب دوستان نازنینم، ببینید من اینها رو کات کردم و حتی از 1 سانت هم کوتاه‌ترشون کردم، چون که نمیخوام به هیچ عنوان اینها از قسمت بالای این نواری که قراره دور کار بزنم بیاد بیرون. حتی میخوام یه قسمتش، ببینید یه قسمت از این خالی باشه که بعد بتونم لبه کار رو از داخل هم کاور بکنم که بهتون میگم به چه صورت. خب ببینید دوستان نازنینم، من این رو باید صاف دور تا دور بچسبونم. خب یعنی اول میام چی کار میکنم؟ اول میام گیره میزنم. خب قبل از اینکه چسب بزنید گیره بزنید که این کار قشنگ فیکس بشه روی این، و بعد شروع کنید چسب زدن. اول تست بگیرید ببینید که اوکی هست به چه صورته و بعد چسب بزنید. خب ببینید بچه‌ها، صفحه اسپینر که استفاده میکنید خیلی کارتون رو سریعتر میکنه. پس اگر نیاز داشتید حتما از سایت خریداری بکنید که آدرس سایت رو هم توی بایو براتون نوشتم. خب ببینید ما باید طوری این نوار رو اینجا فیکس کنیم، ببینید که لبه کار بالا پایین نباشه و به این صورت در بیاد. ببینید چقدر قشنگ میشه. و نکته دیگه ببینید دوستان نازنینم، این نوارها اینجا رها هست. خب قبل از اینکه چسب بزنید اینها رو صاف سر جای خودش تا جایی که میتونید صاف قرار بدید و بعد چسب بزنید. حالا ما شروع میکنیم به چسبوندن این نوار. این اضافهش رو من یه مقدار کات میکنم. خب و بعد شروع میکنم این نوار رو چسب زدن. خب کم کم چسب میزنم، اینها رو صاف قرار میدم و باید برم یه دونه از این قوطی هایی که چسب راحت ازش در میاد بخرم. خراب شد توی این آموزش، حالا امروز میرم میخرم، برای آموزش بعد راحت تر هستم. الان فعلا باید این شکلی چسب بزنم. خب ببینید من این رو میام اینجا قرار میدم، اما قبل از اینکه چسب رو بچسبونم این نوارهایی که این روش قرار میگیره رو صاف میکنم دونه دونه. خب به این صورت سعی میکنم که خیلی تمیز این کار انجام بشه تا جایی که امکان پذیر هست این کار تمیز بشه. خب حالا اینها رو دیگه متوجه شدیم، اینا رو بر میدارم چون باید ادامهش رو چسب بزنم دیگه. خب به این صورت اول تست زدیم، حالا این رو شروع میکنم آروم آروم چسب زدن و دور تا دور این کار رو انجام میدم. بچه ابزار توی کار خیلی مهمه. الان ببینید من یکی از ابزارم خراب شد، عملا سخت شد کار. برای همینه که بهتون ابزار خوب پیشنهاد میکنم، مثل درفش که قطعا برای ساکورا بافی نیازتون هست، مثل صفحه اسپینر که چقدر کارتون رو آسون میکنه. واقعا تمرکز آدم وقتی که ابزارش خوب باشه خیلی بالاتر میره. خب
ببینید من الان اینا رو دونه دونه صاف میکنم که سر جای خودش قرار بگیره. اونایی که حرکت میکنه رو گیره میزنم. ببینید نهایت تمیزی رو باید توی بافتتون داشته باشید. هر جا هم کارتون چسبی شد سریع با دستمال پاکش کنید. خب سعی کنید توی راستا باشه. من تا اینجا اینو چسب زدم. در یه راستا این رو بچسبونید. خب تا اینجا اوکی هست. مجدد باید چسب بزنم و اینو اینجوری ببینید. خب تا دور تا اینجا من این رو همین حالت چسب میزنم و بعد قسمت داخلی و بالاییش رو هم میگم که چی کار بکنید. چون این باف بچه ها حالت 3 تا رو 2 تا زیر داشت، یه ذره ببینید شله. وقتی شما لبه کار رو میچسبونید این کار محکم میشه، چون خودش 2-3 لایه میتونید حتی 4 لایه لبه کار رو چسب بزنید. حالا من اگر بتونم این کار انجام میدم، بهتون نشون میدم و کار بسیار محکم میشه، یعنی مقاومتش رو با این کار بالا میبرید. چون این قسمت چسب نمیخوری. خب به این صورت. خیلی خب من اینو میچسبونم که بیشتر وقت شما گرفته نشه و برمیگردم بهتون نشون میدم نتیجه کار در نهایت چی شده. دوستان نازنین ببینید چقدر لبه کار مرتب و قشنگ شد و صاف باید باشه، یعنی وقتی از کنار نگاه میکنید بالا پایین نباشه. خب من این قسمت انتهایی رو اینجوری حالت این قسمت رو نیم دایره برش زدم و بعد آوردم روی کار. ببینید این ابتدای کار هست، این 2-3 سان اومد اینجا. این سلیقه‌ای هست، شما میتونید این رو هم اینجا کات کنید مثل کور کردن های دیگه‌ای که قبلا داشتیم و لبه کار میزدیم. خب حالا باید یک نوار از داخل بچسبونیم، دقیقاً اندازه همین نوار باشه، تعداد ردیفاش هر چند ردیف که شما انتخاب کردید. اما به خاطر اینکه وقتی یه نوار بچسبونیم از بالا که به کار نگاه میکنیم این برش ها بالا پایین هستش، برای اینکه این دیده نشه میتونیم یک نوار 3 ردیفه یا 4 ردیفه لبه داخلی کار بچسبونیم. ببینید این قسمت رو میچسبونیم که وقتی از بالا نگاه میکنیم، یعنی اون نوار دیگه هم میاد روی این، عملا این قسمت رو کاور کنه و از بالا لبه کار خیلی یک دست و یک نواخت باشه. پس من از داخل این نوار رو میچسبونم و الان به خاطر اینکه چسبم به این صورت هست خیلی سخت تر میشه کار، ولی ما از پسش برمیاییم. درسته؟ هیچ کاری نشد نداره برای ما. خب من این رو میچسبونم بچه ها. خب و بعد اضافه چسبش رو هم حتما میگیرم. ببینید سعی میکنم از همین جایی که این داخل بوده بیام و این رو وصل کنم به این صورت. ببینید لبه کار وصل کنید، لب به لب کار قرار بگیره به این صورت. خب و چسب اضافه رو هم حتما بگیرید. هرچی بچه ها این قسمت های کار تمیزتر انجام بشه کارتون در نهایت زیبایی بهتری داره. خب من این رو اینجا چسب میزنم که راحت تر باشه به این صورت. خب پس این نوار داخلی رو برای این میچسبونیم. خب بیارینش بالا و بالا پایین هم نباشه. خب حالا میتونین گیره بزنید به این صورت. خب من این رو دور تا دور از داخل میچسبونم. ببینید باید این اینجوری لبه کار چسبیده بشه به این صورت و بعد دقیقا همین جایی که چسبوندین اینجا ابتدای کار هست، انتهاش رو برش میزنید و عملا یه نوار داخل به این صورت لبه کار قرار میگیره. خب دوستان نازنینم ببینید این نوار رو نصب کردم. حالا یه دونه نوار باید از قسمت داخلی وصل کنم، اون هم دقیقاً از همون جایی وصل میکنم که این نوار اول رو گذاشته بودم. خب ببینید باید اینطوری این رو بیام و از داخل بچسبونم. خب به این صورت
ببینید لبه کار الان به خاطر اینکه اون نوار وسطی رو گذاشتیم دیگه اون برش ها یا کات های بالا پایین دیده نمیشه و خیلی تمیز این کار انجام میشه. ببینید حالا من باید این رو بچسبونم به این صورت. از همین قوطی خراب استفاده کنم راحت تره. خب چون خیلی زیاد چسب خورد باید یه ذره این رو صاف کنم اینجوری که در نهایت کار تمیز در بیاد. خب به این صورت ما این چسب کاری رو انجام میدیم دیگه. اینها رو چون قبلا توی آموزش های قبل داشتید بچه ها حسابی اوکی هستید با این بخش ها. دستای من پر جذب شد. بعد آموزش میرم از این قوطی ها میخرم چون خیلی ناجور شد. قوطی سس هم تو خونه اگر داشته باشید از این سس های کچاپ یا سس های دیگه هم خوبه. من ندارم متاسفانه. در هر صورت این کار رو باید تمیز انجام بدید. خب من نوار رو بچه کات نکردم. یه نوار داشتم همون رو استفاده کردم چون که نمیدونم دقیقا داخلش چند سانت هست اندازه نگرفتم. این نوار بلند رو چسب میزنم بعد که به انتها رسید کاتش میکنم. اینجا خیلی راحت تره و نوار حروم نمیشه. یا از قبل میتونید اندازه بزنید اون هم شدنیه. خب بقیهش رو هم میچسبونم و بعد بهتون نتیجه کار رو نشون میدم. خب دوستای نازنینم این هم از اتمام کار که چقدر زیبا شد، چقدر دوستش دارم. مطمئنم شما هم خوشتون میاد و ممنونم که تا آخر ویدیو رو همراه بودید. یه لایه داخلی هم که با هم زدیم این داخلش رو، یعنی عملا ما یه لایه بیرونی داشتیم، یه لایه باریک وسط داشتیم و 2 تا لایه از داخل زدم که همونطور که بهتون گفتم چون این باف 3 تا رو 2 تا زیر بود یه ذره شلوول هست. وقتی که این قسمت لبه رو محکم میکنین این کار بسیار قابل استفاده و محکم میشه. پس ازتون خواهش میکنم که این باف رو این شکلی انجام بدید تو رنگ‌های متفاوت. عکس کارتون رو بر من بفرستین، قطعا دلگرم کننده خواهد بود. و بچه‌ها ازتون ممنونم که اینقدر از این کانال حمایت میکنید. حتما این کانال رو به دوستانتون معرفی کنید که بیان توی این کانال و آموزش ها رو ببینن. وقت بذارید، کامنت بذارید، لایک بکنید چون اینها خیلی توی دیده شدن کانال و گسترش این هنر تاثیرپذیر هستش. ممنونم ازتون، مرسی که حمایت میکنید. منتظر عکس کار خوشگلتون هستم. شما هم منتظر آموزش زیبای بعدی باشید.